فرمان دستگیر کرد. پس معلومات ندارید. برادر زودتر سبک شو، اونا رو تشویش نده. خدا شفا دهد خانم. عارف کجاست؟ معالجه کردیم. منتظر تشخیص هستیم. آهسته احتیاط شوید. آخر نو خوبتر شدید. آیا یگون بیماری دائمی هست؟ نه. دردی دل چی؟ من دردی خودم را میدانم. با شما تعلق ندارد. خانم با کجا؟ اکا نکن التجا میکنم. نه خوب شده است. راست میگی برادر. آخر این چه گناه؟ بخواید به نزدیکانتون خبر دهید؟ نه یگان کس نیست. نمیخواهم که یگان کس این حال ما ببیند. خدایا این چه رازی بود؟ خاموشیستی نوبت تو هم نآید. خانی شرف آدمی شکنجه را غلبه میکند. قاتلان ظالم حتما حسابات دهید. خاموش نشو. خاموشیستی نوبت تو هم نآید. خانی شرف آدمی شکنجه را غلبه میکند. سلام. چی شد؟ سرده برای بردن دخترم اومدم. مادر در اینجا چیکار میکنی؟ من گمان کردم که او فراش است. چی؟ مادر تو؟ فراش؟ تو شرمنده اینا بکار. سرده یک تو طرفیست. پایمان میکنی. چی میخوایی؟ رفتیم. مادر جان چی میخوایی؟ تو خودت کی هستی که دختری مرا با این کارها آواره میکنی؟ خودت کی هستی؟ مادر جان یک طرفیست نگویم. مرا گوش کن. حاضر تو را با زیر پایم گرفته چنان باب میکنم که دنیا در نظر چون میشود. نمیخواد فرده رو از اینجا. ای دیوانه به من نگاه کن. با این کارهای احمقانت ما را نترسان. نمیخواد تو پردر نشو. سرده وای بر حالی تو. من برای دخترم اومدم. شما چطور میکنید؟ سلام شد اینجا. سلام. خاموش نشو. این دعوا از پدر و مادر دیده بالاتر میباشد. از آزادی و عدالت نباید دست کشی. وقتی احساساتی شدن نیست. شان و شرف انسانی البته یک روز طول بازار را مغلوب میکند. با هدفمون رسیده. مقصد ما دقت همگان رو جلب کردن بود. شما همه که دوام کنید. خاموش نشو. اگر خاموشی را اختیار کردن ای پدرم مادرم، من یک مادری بیچاره‌ام. سالهای دراز در مکتب و بیمارخانه فراشی کردن. برای چی؟ برای دخترم را خواندن. اما این ابلهان دختر یکم یگانم را از من گرفته بردن. دخترم را زیدی پدر و مادر. وطن و ملت و دین میشورانند. آخر من مادرم میگویند که تو به کارهای دختر دخالت نکن. دیگرم پاره میشود. دخترم را از من دزدیدن. با مادری تنها مادر بوده. گریه مادران است. دیگرش دروغ می باشد. این دلسوزی مادر را بین. بیچاره زن. کاش مادری من در آنجا میشد. بیشتی زن بود. به خدا همه اینا رو میپروند. چندین فرزندانی پدر و مادران در رفیقان، خبر آمد که گروهی تروریستی این عملیات را بیهوده تشکیل نکرده است. بله، چند روز پیش یک نفر در ترکیش مرد. با آن شخص رفیقی تظاهراتگران بوده است. برای انتقام گرفتن آماده شدند. آنها در فکری ویرانکنی می باشند. آقای مدیر،
نباشد تجهیزات ها رو گیرم. زودتر زود باشه ظریف گوش میکنم. عارف را نمیابم. در کجا بودنش را نمیدونی؟ نه نمیدونم. ما حاضر به عملیات میرویم. عارف نیست، شاید در رخصتی باشد. من در نزدیکی شما میباشم. حاضر میآیم. مایلش زودتر شد. دقت. رفیقان، جمیل را میشناسید. اکنون او با ما کار میکند. کنی رفیق فدایی همون را خوش آمدید گوید. خوش آمده. مبارک باشه. خوش آمده. گفتنی هم که به شرافتی آمدنت تو را به عملیات میبریم. جمیل سال گذشته در تعیینات مخصوص تعلیم گرفته بود. اما تا حال در عملیات ها اشتراک نکرده است. شما مایلش برادر، ما به تو بهترین راه تعلیم رو میآموزانیم. تشکر. اکنون تاکتیک مبارزه را دیگر میکنیم. تنها با داد فیغان زدن کفایه نمیکنیم. تظاهرات تا آغاز کردن عملیات ما باید دوام کند. ما آماده ایم. در یک وقت معین به دو مکان امنیت حمله کنیم، بعد که بودن ما را خوبتر میفهمیم. چی خیر؟ حالا قوی تر بودن ما را خوبتر حس میکنیم. من اصلا سلاح رو دوست نمیدارم. تبادلات به سلاح را در کجا دیدید؟ دوست داشتم در کار. مدیر مگر من سردار نیستم؟ شاهین، کمی سر بودن معنای آن را ندارد که تو سرداری. رفتار در نقطه سوزشواری قدر و قیمت تعیینات مخصوص را یک تنی پوچک کرد. ظریف، گوش میکنم. راهبری عملیات بر دوشی تو. اطاعت آقای مدیر. فداییان، سومن زودتر آماده شو. خداوند مددگارمان باد. آمین. زودتر. رفتیم. زود باشه. جورا جان چی شد به تو؟ آخر حالا وقتی کار نیست. زودتر شو جورا جان. چی شد؟ شرمنده نکن. زودتر. میگویم چرخی ماشین کفیده باشد. اکا من در حال دیده میبرایم. اکا قانون یکمی تعییناتی مخصوص. تا فرا نگوید نمیفرایی. تا سوار شو نگوید سوار نمیشوی. نمیفرایی سوار نمیشوی. ای برادر بس کن. جمیل سوار شو. وقتی زیادتی نداریم. با تعییناتی مخصوص خوش آمدی. رحمت. تو چرا زندانی شده برادر؟ خزینه رو نیست کردم. نفهمیدم. به نانوای خانه در آمدم. سمبوسه گرفتنی شدم. دیدم که صاحب دکان در قفای خزینه خوابیده است. خیر. چیکار کردی؟ پولهای خزینه را گرفتی؟ این جنایت 103 من می باشد. تو با آدم های اینجایی مانندی نداری. اما تو در اینجا چیکار میکنی؟ منتظرم. چرا؟ دوست داشتم را. نباشد دور و دراز منتظر میشوی.
مادر جان تو در اینجا چیکار میکنی؟ اینجا بیا باید از اینجا زودتر بروی. دخترم در اونجاست. مادر جان اینجا چیکار میکنید؟ ما تو رو در تلویزیون دیدیم. دیده باشید، پس دردی مرا میدونید. مادامی که شما نتوانستید، من خودم نجات میدهم. ما به درون خانه میدرویم و دختری شما رو صحت و سلامت از اونجا میگیریم، لیکن شما باید از اینجا بروید. تا دخترم را نگیرم به هیچ کجا نمیروم. دخترم را فریب کردند. جان جگری مرا. مادر جان رفتیم. در باشه منتظری ما شویم. خوش رویگی من التجا میکنم. مایلش دختری مرا دستی بیناموسا نجات ده. در اینجا انتظاری ما شویم. بگیر. چطور استفاده بردنش رو نمیدونم. بگیر. با طرف لازم برداشته زیر میکنی. همش همین قدر تمام. گیرد و اطرافتان را احاطه کرده اید. بهترش تیر پرانی نکرده تسلیم شوید. جمع شوید. پیش راهشون را گرید. ایرج چی گپ شد؟ انا اکنون زد و خورد را میکنی. بعدی 2 دقیقه به بیرون میبراید و یگان کس ضرر نمیرسانید. مادر دختر در جای بخطر است. آیا انیق میدوند که دخترش دارد؟ در خانه چند نفرند؟ آنها را دیدم میگوید. آیدی چند نفر بودنشان خبری انیق ندادند. کشک عارف هم در اینجا میشد. آیا بین تو و عارف یگان حادثه رخ داد سومن؟ نه هیچ چیز نه. اکنون تو هم میتوانی برای آزادی خلق خودت یگان عمل را اجرا کنی. این چیست؟ این مواد ترکنده که به بیرون گذاشته. من چیکار کنم؟ این رو ترک کنم؟ من در نزد ترزه میستم. همین که اشاره کنم همین تو مچه را زر کن. اوه چی شد؟ اگر به میدان ایستاد درایی موجهای مگنیتی را مشاهده میکنی. ظریف فهم ترکم زن. در این جایها مواد ترکنده گذاشتند. از اخرب یک و فدایان در نزدیکی های ما مواد ترکنده گذاشتند و همه رفیقان رسانید که آهسته دور شوند. من کوشش میکنم که مواد را یابم. جمیل سپر را گرفته با من. اگر در اینجا بمب باشد با دقت شدن لازم. من رفته رفیقان را آگاه میکنم. سمن تو این طرف را نظارت کن. رفیقمان برای مواد ترکنده را نیست کردن به طرف خانه می رود. را باید خوب حمایت کنیم. این دیوانه چیکار میکند؟ بابا نگرید دیوانه بوده هستی؟ Stop. یافتم. بسم الله الرحمن الرحیم. این نوبکارت بمب را یافت. سنم تو مچه را زیر کن. من این کارو کرده نمیتوانم. مچه را زیر کن میگویم. نمیتوانم. اوه این چیست؟ گویا این که همش سخن قبول باشه. کاش میستی در فیلم ها بوده آسان می بود.
بیناموس ها ای کدام کبود است و کدامش سرخ گویا این که همش کبود سرخ است این را بین هم مش آمیخته بازار دهقان ها بین ای دختر کفان با تو دیگر این خیل فرصت نمیدیم زیر کن زودتر بجوم نمیتوانم من فقط داد و فیغان کرده میتوانم به من ده دیوانه شیره که من زودتر تو هم به نزد گذشته گونه دارم نه ترکید پرانت پرانت بازی که در دستشون ناترکیده علمشان کرد بیش شرفان سلام دخترم خدا من دخترم رو کارلوس برادر این مواد برای تسلیم کردن است و سراغای لازمه برده تسلیم کن التجا میکنم این را برده رسان فهمیدی؟ یگان مشکلی نیست حل میکنیم مادرم بسیار تو را دوست می‌دارد. سانا مادر دخترم سانا نپرونید التجا میکنم او دقت آنها را جلب کرد پروندن را قطع کردم را گرتنم از اینجا میبرایم نپرونید مادرم رو مادرت برای گریختن ما بهانه خوب است راه کرد مادر جان اگر پرونید برای گریختن کاری ما را آسان میکنی سرده زودتر راه کرد رفتن در کار دخترم جانم شخصی با میدانی حرب در آمد من از قفله دخترم سلام خاله استید جانی آجا سومن خاله استید دخترکم استید دخترم خاله استید چیکار میکنید اینجا بیایید
اطراب یک من به اجازه حرف روان کنم. فهمیدم. از اینجا میرویم. حالی مادرم چی میشود؟ به مادرت یگان چیز نمیشود. رفیقان فکر او را میبینند. نه من نمیروم. ای گپ را درست نکن. زودتر فرا. کمی بد میبراید و مردمی در آنجا بوده دقت کنید. اما حق دارید که شخصان سلاح به دست را پس دختر در کجاست؟ او را به نزد من بیارید. آقا جان نبینید همش خوب شده ایستاده. آرام هیچ کار نکنم. دخترم را برگردانید. از همین خواب رو دست ها را بالای سرت مان. خواب رو حرکت نکن. خوب شو میگم. دست ها بالای سر. خواب رو الو مدیر اقتای دیسکی روان کرده اتان رو تماشا کردم. راستی گپ چی گفتنم رو نمیدونم. فهمیدم. برای حلی کار من خودم نزدتون می آیم. سلام دخترکم. خاله جان ایستید. التجا میکنم خاله جان. ایستید خاله جان. در اون خالی است؟ نیست. دیگر کسی نیست. دخترم کنی من ای را برای تروریستان به مایه رساندم. ما خودم تنها عذاب کشیده ای را به مایه رساندم تا اینکه بخواند آدم شود. در خانه راهی پنهانی دارند. میدانستم همیشه این گونه نقشه دارند احمق‌های نابکار. دخترم، دختر جانم، دخترکم. نجات میدهی مادر جان. شما نگران نشوید. نون نمکی که از این وطن کارت کند. حرامت باد. شد آرام شد خاله جان. راست دست این نوبکان رو نجات دید. جزایشون رو میبینند. آرام شد خاله جان. سلام علیکم. اکای نادر چال دارید؟ خوب است. هموطنان را آوردیم. وطن پرستان را آوردیم. وطن دوستان را. راگا 5 نفر باشن. 5 نفر از اینها دسته مینی فوتبال خوب میبراید. شما استراحت کنید. همین کی برآمدید؟ با شما مینی فوتبال بازی میکنیم. با بیرون میبرایم. دلم تنگ شد. چی شد جورا؟ با خدا دلم تنگ شد. من میبرایم. باز دلت تنگ شد. چی شد آخیر؟ بیماری کسترفوب دارم. هنگامی که در و تریزه ها پشته باشن دل من تنگ می شود. این بیماری را کلاستروفوبی میگوین. نامی علیم. درد شکنده آخیره. بولتا گوش کن. وقتی مردن تو را چه خیل به توبه میگذارم؟ توبه نمیداریم. برای همین هم صفی پیش رو میگیرم. برای چی این خیل میکنی؟ شهید شوی راست نزد خدا.
مبارک شود برادر. برای خودت چیپته یک طرفه گرفتی. برادرای خیل چیپته نمی شود. حتما به داخل تابوت می روی. پرسجو کردم شهید شوی راست می روی. در نزد دوست نباید شرم و حیا کنی. اگر با دوستان خوب معامله نکنی پس تو را هرگز نخواهند بخشید. راست میگی. ظریف، کارلوس، رجب، عارف، برادران من در اینجایم. برادر تو در اینجا چیکار میکنی؟ اکا تو در اینجا چیکار میکنی؟ اینجا چیکار میکنی؟ از پی ثبت نوارها شدیم اما حقیقت را اثبات کرده نتوانستیم. بر ضد من پرونده جنایی باز کردند. سمن صحت شدی؟ مرا گوش کن. پیش راهی چندین انفجار را گرفتم اما کار شما را کرده نتوانستم. صرفم این کار را نرفتم. اکا ما این رو نمیدونستیم. خودم هم نمیدانم. عاجلا مرا با اینجا آوردن. نفهمیدم ماندم. سمن، آیا تو در این کار شریک هستی؟ نوارها را تو به امنیت برده داده بودی. مقصدی دادن نوارها دستگیر کردن عارف بود؟ اکنون از دستی من هیچ کار نمیآید. قرار را دادگاهی عالی میدهد. اول تو را از اینجا آزاد کنیم. یک چیز را تا حال نفهمیدم. در این کار چی معمایی هست؟ حتما هست اکا، حتما. از افت و بشر این آدم معلوم است که عملی بد انجام نمیدهد. بیچاره رو که یافتن آورده اینجا زندانی کردن. رفیقتان را صاحبه کنید. این دیوانه کیست؟ دیوانه کیست؟ هوشیار کیست؟ همه آمیخته شده است که بودن آدم ها را نمیفهمی. شنیدید؟ چیکار کنیم؟ زمان همین خیل شده. راست میگوید همین خیل نی؟ ها؟ در این کار حتما دست دشمن هست. هست اکا جان، هست. انیق هست. خدا انشالله انیقش میکنیم. دادا جون، من به خونمون برگشتن میخواهم. دخترم برمیگردی. دادا جون، آیا از مادرم جدا میشوید؟ خداوند کریم است. هر چیزی که از دستم آید میکنم اما مادرت گپ مرا گوش نمیکنه. شما پدرم هستید. او مادرم. من به شما چیکار میکنم؟ دادا جون، اگر مرا یک ذره دوست دارید به زبان علاجش رو یابید. پدران در کجایی که نباشند فرزندهایشان را نگاهبین میکنند. من همیشه در فکر تو هستم. همیشه همراه تو میباشم. دادایتون مسلوق است. در قسمت که عددی کسری می‌گویم که مثل همون. یک تقسیم دو. دادای من مسلوق نیست. با انسان‌های بد مبارزه برده. زخم دار شد. دادای من قهرمان است. مبارز است. او به نزدیکی به پا می‌خیزد. اینو خواهید دید. خدا ندیدم. مرا ببخشید خاله جان. هیچ گپ نیست دخترم. تازه میکنم میروم. دخترک زیبای من، چرا تو گریه میکنی؟ همچین فانم مرا مسخره میکنن. با آنها دوستی نکن. از دوگانه های بد دور باش. کاش دختری من هم با سخنهای من پیش میداد. دخترم، سنم جانم. دستگاه مشتری خاموش کرده شد و یا بیرون از منطقه شبکه فعالیت قرار دارد.
دخترم تو را یاد کردم. اقلا آوازت را میشنیدم جانی مادر. با تو افتخار میکنم. به من این خیل نگاه نکن. فکرم در مادرم است. یک به اطرافت نظر کن. مردم بیکارند، یگان کار نمیکنند، اما ما باشیم مثل انسانهای با شرف سرمان بالا افتخار میکنیم. وقتی که من سلاح را دیدم چیکار کردنم را ندانستم. عذر میخواهم. صبر کن، نو آغاز میکنیم. یک نفر هست که حتما به وسیله او از اینجا نجات میابیم. من باید چیکار کنم؟ کمک تو برای دعوای ما به نهایت مهم میباشد. رفیقان، میخواهم که همه شما این را تماشا کنید. و درک کنید که من چقدر در این کار ناچار ماندم. آقای مدیر، باید این نوا را خوب محاکمه کنیم. راست دیگر باوریم نمی آید. اما در مقابل این دیسک مجبورم خاموش باشم. آخر باز چیکار کنیم؟ همه‌اش معلوم است. اینجا همه‌اش عیان. یک طرفیست. سلام علیکم. و علیکم السلام. سلامت باشید. مرحبا. کارت که تمام شد ما آمده تو رو میبریم. خوب شده است. چی نگاه میکنی برادر؟ بار اول است که به سرم این خیل حادثه می آید. برای همین تو خودت را خسته نکن. چه خیل خسته کردند؟ عادت میکنی. بیا رفته اونجا چای نوشه. مایلش. اگر گفتم را نکنی دیگر دوستانت را اصلا نمیبینی. شما ده دوغوی دختر خوش باشه. من نزد بیمارون آمده. مرحبا. بیا گذر. نجوم کلید را برآورده به من ده. حرکت نکن. کلید را به من ده. زودتر. در را پوش. در را پوش. راج برادر جوریا. برادرم خوب هستی. زودتر دستهایشان را کشا. راست در حقیقت راست گفتی اکا. مرا هم آزاد کنید. التجا میکنم اکا. انتظار نوبتت شو. زودتر کشا. چی قهرمان شدن میخوایی؟ کشا گفتم را بکار.
زیبا سنم کیست؟ از اینجا برایم بعد از نزدیک شناس میشه. از اینجا که بر اومدیم باید شناس میشه. اوه از آزادی دیده چیزی بهتری است. آرام حرکت نکن. اکا دستی برا هم کشاید از برای خدا. اون شوی لگا و زمین اول با من معقول نشدی. اکا گوش کن به خدا قسم که من هم به شما کمک میکنم. زوری تو به کارهای ما نمیرسد. میرسد اکا، چرا زورم نرسد؟ آخر من هم آدم این دنیا هستم، قسم میخورم. همین خیل؟ راست میگویی؟ ها مثلا خونریزی کرده میتوانی. کاری ما قتل و کشتار میباشد. خاموش صدایت رو نبرو. خاموش میگویم. اما به هر حال زیباست. شینم. گوش کن، دختر بیگناه را کشتن دلی تو را گرم نمیکند. این لباس را به من ده، من میپوشم. دختر را سر ده رود. ایشلاکچی دویمیز لباس را پوشیدن میخواهد. البته که میپوشی. نخواد که ما تکلیف او را رد کنیم. اونها را نیز پوشان. برای باز هم شوخوار شدنش به هر یک لباس پولت الهیده ساختیم که ببینیم تعینات مخصوص چقل شما را نجات میدهد. تو را از دست من کی نجات میدهد؟ تو فکر این را کردی یا نه؟ اومدن. بسیار خوب. زودتر شوید. گذر. فداییان ما را به جنگ دعوت کردند. فراموش نکنید که وقتی ننگ و ناموس آمده است. تا نفسی آخرین، تا قطره خونی آخرین مبارزه میبریم. با تمام هستیمان می جنگیم. خداوند مددگارمان باد. آمین. خولا سلام جانم. خولا جان. دخترکم. خولا جان ایست. خولا جان ایست اپا جان. ایست. آرام. آنها فرزندان ما نیز هستند. از این پس کار به دوش ما می باشد. تو رفته در ماشین ما را انتظار شو خانم زلیخا. خوب شده است. این گروهی رازن ها دل یک مادر را خون کردن. اما شکری خدا که شما هستید. شکر که برای کمک کردن به شما مراجعت کردن می توانم. خداوند از تو شما اینجا راضی همراه من باشد. باش. پسرم تو رو بابا. فهمیدم مدیر. رفتیم خولا جان. رفتیم. کار را سر میکنیم. همه آماده هستند؟ حالا باشد رفیقان قانونها را اعلام میکنم.
якум дар ин либосҳо сенсори суръат мебошад. агар қадамҳои босуръат занед ё ин ки давед дар зарфи 10 сония метаркад. қонуни дуюм, агар аз фармони ман дур шавед бо воситаи ин пулт шуморо метарконам. қонуни сеюм, шояд яктои шумо зинда монад. ما با سمن همچون کارمندان تعیینات مخصوص از حیات خودمان دست میکشیم. اما دختر را رها کن تا اینکه کار خاتمه یابد. آخرین خیل کیفیت نمیدهند. آمادگی بسیار دیدیم. فدایان شما در بیرون میباشند. باور کنید بسیار تماشاباب میشوند. آقای مدیر، حادثه خکری رو توسط اینترنت میدونید؟ برای دستگیر کردن خکرچیان بعضی شرکت‌ها سامانه‌های خود را مخصوص گشوده می‌گذارند. بعد چی؟ گشوده گذاشتن سیستم امنیتی برای خکرچیان چاه می‌باشد. یعنی دشمن را به مکان خواسته خود می‌آورد. ظریف، چی گفتنی؟ مقصدت چیست؟ آقای مدیر، ما اینجا آمادگی می‌بینیم اما آنها ما را به میدان دعوت کردند. حالا ما حمله کردن نمی‌توانیم. یعنی گفتنی که اونها به ما حمله می‌کنند؟ آقای مدیر، درست گفتید. عیناً همین را گفتنی بودند. خیر، چی پیشنهاد داری؟ ما باید ضد آنها حرکت کنیم آقای مدیر. یعنی از مکانی که منتظر نیستند حمله کنیم. کارلوس، لبای آقای مدیر. تو به بامی خانه برو. از آنجا گرد و اطراف را نظارت کن. فهمیدم آقای مدیر. تعیناتی مخصوص خوش آمدید. حالا با شما یک بازی مرگاور میبازیم. این را پوش. بسیار خوب. تمام. خیر چه جاها را سر بدیم؟ اقرب یک، اقرب سه به مکانی امر شده میرسد. فهمیدم اقرب سه. اول از قوه های مسلح 2 نفر از قفا نزدیک شوند. آقای مدیر، در بدن همه‌شان موم میباشد، اما اینها به هر طرف میروند. کلیفیدیم کدام از آنها را نجات داده میتوانید؟ آقای مدیر، در بدن هر یک کدام آنها چندین کیلو مواد ترکنده است. چیکار کنیم ظریف؟ نمیدانم، شاید این بمب‌های از مسافه دور ترکنده باشند. شاید جمی را استفاده برده موج‌ها را ببریم. وقتمون 120 ثانیه؟ از همه زیاد. اگر وقت آمد. آقای مدیر، من راضیم که به بین این بمب‌ها درایم. تشکر جمیل، حالا وقتی این کار نیست. زودتر شوید، زودتر. یکون کار کنید آخر وقت رفته ایستاده.
بچه‌ها سپرها را بیارید. خب شناس خوزی. ظریف جیمی را استفاده برده موج بمب را قطع کن. 120 ثانیه وقت داریم. فهم آقای مدیر. در حال به نزد اسیران روید. فهمیدید؟ مدیر. اقرب یک گپ میزند. رفیقان، در بدن اسیران بمب هست. موجهای بمب را با واسطه جیمی را در مدت 120 ثانیه قطع میکنیم. وقتی که فرمان دادم زود به نزد اسیران رفته سیمهای بمب را میکنید. دیگر رفیقان باشند برای امنیت را استوار کردن آماده شوند. امرتان را فهمیدیم. رفیقان آماده اید؟ آماده اید. ظریف آماده ای؟ آقای مدیر آماده. به سوی اسیران حرکت کنید. خداوند مددگارتان باد. زودتر باشید. نوبکاران جیمی استفاده میبرند. دخترم، سنم جانم، سنم دخترکم. دخترم در کجاست؟ یک لحظه ایست، آرام شو. دخترم در کجاست؟ حالا وقتی عملیات است. در اینجا ما را منتظر شو. فهمیدی؟ برادران، نقاب های اسیران را گیرید. فریب خوردیم. آنها آدمانی ما نیستند. این قسم بازی را زود فهمیدند. کیفی ما را پراندند. پرانید گفتم. خلال نرسان به این طرف گذر. دور نرو. انتظار شو. سنان تو در اینجایی؟ بله همین جایم. با ما چی کار نکرده باشن؟ عارف من میترسم. اکنون سر میکنیم. کار تو تمام شد. لیکن باز خودت میخواهی که بازی را دور و دراز کشاله کنیم. نام من عارف سردار، شکارچی خاین ها و یک سرسپرده وطن، کارمند تعینات مخصوص و در نقشه من سری تو در اولی روی خط است.